مسئله دومی که در اونجا روز نهم پیشوای ملت باعث نگرانی کردن مسئله بدعت و خرافات بود. اینقدر مردمی ما به خرافات داده شدن که دارایی‌شان را در همین راه صرف میکنن. شما ببینید امروز زمانی است که مؤمن علمی باید ما زندگی کنیم و از اول ما مؤمن علمی زندگی میکردیم. بنابراین عفو و بخشش و مهربانی بود. بنابراین داملا احترام داشت، قرآن احترام داشت، مسجد احترام داشت. همین ها آمدن، همین سلفی و مدخلی و تحریری و تکفیری همه اینها را از ما گرفتن. حتی احترام پدر و مادر را گرفتن که پیش پدر خستن شرک است. حالا که در ادیان، در دینهای آسمانی، در دین مبین اسلام، در قرآن و حدیث پیش پدر و مادر خواندن باب احترام است، نه از باب عقاید که شرک شود. پیغمبر گفت که کسی بزرگان ما را احترام نمیکند، کوچک‌های ما را رحم نمیکند و از ما نیست. بنابراین خرافات در میان مردم ما به نهایت زیاد است. من همچون نماینده مرکز اسلامی بر شما چند اشاره میکنم. مثلا مردم ما یک جا سفر میکنن، یک مزار را میبینن، زن باشن اگر روی مالشون رو پاره میکنن اونجا میبندن. این چی هستی؟ کی گفت این رو؟ آیا ما به مردم و تمام پدران و مادران مذهبی ما که 1300 سال شد در مذهب امام اعظم پیروی میکنن نگفتن که عزت دست خدا، ذلت دست خدا، پسر و دختر دادن دست خدا، همش از خدا است. حتی قرآن میگوید اون زنهایی که بی بساطن اونها رو ما نگاه داشتیم. بنابراین در اون جا تبستن و این کارها از خرافات است. نعل اسب گذاشتن در دروازه، یک دسته خار گذاشتن که چشم نرسد. این کارها یعنی جز جهالت و خرافات و اوهام چیزی نیستن، هیچ قیمتی ندارن. در جاده زندگی مسلمانی ما یگان قدر و قیمت ندارن و اسلام اینها را محکوم میکند. و از همه خطرناکه که در اونجا اساسگزار صلح و وحدت ملی اشاره کردن، رفتن زنان و جوانان و دختران ما به پیش ساحر و جادوگر است. از همه پدیده شوم در جهان انسانی شما ببینید انسانی که دعوا میکند که من علم غیب میدانم، من آینده تو را میتونم بسازم، تو پیش من بیا، حالا اون که اونها همه ناموفقن. در همین ناحیه فرخار 4 بینکی که بودن همه اونها بیوه بودن، یعنی اویله خودشون را ساخته نتوانسته بودن. همونها چیکار میکردن؟ همین جوان دختر ما که یک تلاواره از دست مادر هدیه داشت، میراث، همین را برده همون را میداد که نمیدونم اون را دلگرمی کند، دل سردی کند، یعنی آینده اون را بسازد. حالا اون که شما ببینید غیر از خدا، نه نبی از انبیا، نه ملائکه از ملائکه علم غیب را نمیدونند، آینده من شما را نمیدونند. این علم خدا هست، علم غیب، عالم الغیب و شهادت خودش هست. هیچ کس نمیداند، پیغمبران نمیدانستند، ملائکه ها نمیدانند علم غیب را. اگر شما اون انسان دعوا میکنه میره او از ملت اسلام بیرون است، اون از ملت اسلام بیرون است. اگر انسانی که پیش اینا میرود از دیدگاه دین و مذهبی ما چی است، اگر با این عقیده میرود که امین آینده ما را میداند علم غیب را، اینم از ملت اسلام بیرون میشه. و اگر به این عقیده می رود که این علم غیب را نمیداند، چون که این محتاج همون 10 سومه من شما است، این اگر میدانیست میرفت دنبال همین در فرخار ما اینقدر طلا و نقره و اینقدر مروارید و در زیر زمین است که چندی بود. و نشنویدید که از دیگر در جا اومده بردن؟ بله، یک کوزچه‌ش بیرون میکرد بهترین حیات میداشت. حالا اون که خانه همونها بریم پدر و مادر و اما اکا و دادر خودش بیرونش کرده از یک کلبه دارد در همون پایان هاته. من دیدم این چیزا را بسن. به هر حال یعنی اگر زن ما، پسر ما، دختر ما، کلون ما اگر به خاطر می رود که این علم غیب را نمیداند، لیکن همه می رود منم یک رفته بینم یکم چیزی یکم معرفت حاصل کنم، لم تقبل صلاة 40 یوما، 40 روز نماز همین قبول نیست. برای همین خواهران و مادران محترم باید من و شما در این مسائلی که باعث نگرانی بدن در 9 مارس صحبت شدن، باید این چیزها را جدی علمی باید داشته باشیم، چون که اسلام از این چیزها را محاربه میکند، بر ضدشان میجنگد. اسلام
که نباید این مفسدین در زمین باید باشن. اینا فساد در میان جامعه میارن. آیا من عائله را قبول کردم که شوهرش شرط میماند که امروز از این بعد تو پیش بینک رفتی تو با 3 طلاق، اون پیش بینک میرود پنهانی 3 طلاق میشد و مذهب حنفی برای این حل هم ندارد که اونا 4 فرزند دارن.